سلام علیکم. بریم؟ بریم؟ سلام، خوش اومدیم به اولین ویدیو یوتیوب ما توی چنل من. سلام، خیلی خوش اومدیم به اولین ویدیو یوتیوبش. بالاخره موفق شد. بعد از مدت‌ها اصرار من موفق شد. دقیقاً اصرار سامو. اینقدر که گفتم بگیریم. خب حالا سامو برای چی بگیریم؟ چی بگیریم؟ کی بیشتر؟ کی بیشتر؟ آره. کی بیشتر؟ کی بیشتر؟ یعنی چی کی بیشتر؟ من بیشتر یا سامو بیشتر؟ کی بیشتر؟ کدوممون بیشتر؟ من بیشتر. خب کی بیشتر؟ من بیشتر. کی چی بیشتر؟ هر چی. یعنی چی؟ هر چی میتونه باشه. نه خب این سه چیزا هست. هر چی میتونه. خب من سوالا رو میپرسم. باشه؟ بریم سراغ اولین سوال. کی بیشتر ممکن بود به هم جنس گرایش پیدا کنه؟ من یا تو؟ من که اصلا فکر نمی‌کنم. من فکر نمی‌کنم. ولی دوران دبیرستان نه راهنمایی که بودیم، چون تو تیم بسکتبال بودم خیلی از این چیزا زیاد بود و میمدن پیشنهاد میدادن. آره. ما کسی هم پیشنهاد نه جدی میگم، ما تو تیم بسکتبال که بودیم خیلی از این چیزا زیاد بود، خیلی زیاد. تو ورزشکارا همه آره تو ورزشکارا، بچهای ورزشکار میدونن. خب ولی دم به تله ندادم، نرفتم. بیا دیگه، بیا وحشیه. خب دو، کی بیشتر خرید میکنه؟ دیگه اون دیگه معلومه کی بیشتر خرید میکنه، کاملا معلومه. آره بابا. بچه‌ها اینجوری میگیرم کنترلش میکنم. الان خیلی خوب شده. آره قبلا اصلا یه چیز افتضاحی بودم، از اینا بودم که هر روزی 3-4 تا رستوران میرفتم. باید میرم، اگه نمیرم احساس میکرد اصلا باید پول خرج میشد. آره. ولی برعکس من خریدای علیکی آره میریدم تو پولاشم. سه، خب بیشتر غیرتیه. بس به چی بگی غیرتی؟ من احساس میکنم آخه غیرتی، خب مثلا بعضیا میگن غیرتی اینه که تو بری مثلا گیر بدی به طرف، نمیدونم این کارو نکن اون کارو نکن، اینو نپوش. نه غیرتی به این چیزا نیست واقعا. غیرتی به نظر من میگن که هوای طرف رو داشته باشی، حس آرامش بهت بده. حالا چه همسرت باشه، چه داداشت باشه، چه خانوادت باشه، مهم اینه که تو اون جمع احساس راحتی داشته باشی. این مهم نیست که بهت بگه آره فلانجا برو فلانجا نرو. غیرتی بودن اینه که درست تربیتت کنه، درست یه جوری بهت یاد بده زندگی رو. حتی اگه طرفت کتکم خوردی سکوت کنی بشینی بگی اشکال نداره. یعنی چی؟ یعنی چی واقعا این حرفت؟ یعنی چی؟ واقعا هوای طرفتون رو داشته باشی. کی کتکت زده؟ کی کتکت زده؟ خودت انتخاب کن با چی کتکت بزنم. اون کنترل رو بده لطفا. نزن زدن نداره. کی بیشتر اون یکی رو میبوسه؟ معلومه دیگه کی بیشتر میبوسه. من خیلی لوسم. نه؟ عشق من خیلی لوسم. نه؟ خیلی من خیلی لوسم بچه‌ها و اینکه من خیلی میبوسم. کلا از بچگی عادتم بود 24 ساعت این ور بر مامانم میبوسیدم و اینکه خیلی حساسم روی این قضیه که اگه مثلا پارتنرم یا حالا قبلا که بچه تر بودم مامانم و الان سامو باید ببوسه، اگه نبوسه ناراحت میشم. دعوا چرا نمیبوسی منو؟ نه اینکه بگم چرا نمیبوسی منو، یه جوری دخترها میدونن دیگه، دخترها میدونن در جریان. واسه پسرها توضیح بده. من که دختر نیستم. واسه پسرها توضیح بده که مثلا چه اتفاقی میفته اگه نبوسی طرفو. خب معلومه طرف اگه علاقت ابراز نکنی خب طرف نمیفهمه که دوستش داری. یه خلاصه درست سر رفتاره ولی با گفتن و با بوسیدن اینا توجه باید باشه. یعنی نباشه اصلا فایده نداره. موضوع توجه بیش از حد مخصوصا کلامو
انجام ابراز باید نشون بدیم. مهم نیست که فلان چی کار میکنه. بعضی از مردا هستن میگن که نه من طرف میفهمه، من اصلا از رفتارم معلومه. نه اون ما یک طرف خداست بفهمه، چجوری میفهمه؟ کی بیشتر میخوابه؟ ایشون بابا خب من اصلا من ساعتی که شما خوابی من بیدارم. آره خب معلومه من وقتی میام بخوابم بذار توضیح بدم بچه‌ها. تایم کاری من و سامو کاملا برعکسه. مثلا من روز سر کارم، سامو شب سر کاره و خدای خیلی تونستی خوابتو با من اوکی کنی، میزون کنی. آره دیگه نهایت تا 12 ولی در کل مثلا سامو من ساعت 6 میخوابم، میونه 6 صبح میخوابم 12 ظهر پا میشم، یعنی دیگه واقعا نمیخوابم مثلا. نه کارش اینجوریه، ولی در کل سامو یه اخلاقی داره که حتی اگه اعصابش خوب باشه میتونه بخوابه. وای ببین الان خیلی خوب شده. قبلا اصلا مخصوصا میدونی چی اذیتم میکرد؟ مثلا قبلا دعوامون میشد، یه بحثی چیزی پیش میومد، سامو سری میگرفت میخوابید. منو نمیگی؟ لحظه میخواستم اصلا یه چیزی من کلا وقتی عصبیم یا استرسم یا طرفم ازم ناراحت، اصلا کلا قرار میخوابه اینقدر ریلکس میخوابم، نمیدونم چی خوابه، یه تریلی از رد شده 500 تا قرص خواهم بخورم نمیتونم بخوابم. انگار یه تریلی از ولی سامو خیلی اخلاق زشتیه به نظر من. الان که یاد گرفتی، نه الان که یاد گرفتی، ولی کلا واسه پسرای پیج میگم بچه‌ها وقتی که پارتنرتون از دستتون ناراحته، ما دخترها اصولا و اساسا خیلی بیشتر از پسرها فکر میکنیم. شما نباید به این بخوابین، باید بیدار بکنید، از دلش در بیارید، بعد پارتنرتون بخواد بعد خودتون بخوابید. خب باشه. کدومتون بیشتر دلش میخواد تنها بره سفر؟ هیچ کدوم. ما اصلا بدون همدیگه حال نمیده سفر بریم، واقعا دوست نداریم. من یه بار کجا بری اصلا حال نمیده، نباشه اصلا اعصابت خورده. آره یه بار واسه شرایط حالا کاری مجبور شدم 3 روز سفر کردم ایران و واقعا اون 3 روز حتی از نظر جسمی هم مریض شدم. میدونی اصلا خیلی سخته واسه حالا من حتی شرایط کاری هم نداشتم. من به پیشنهاد کاری شده کشور دیگه گفتم نمیام. میدونی نمیشه واقعا، حال نمیده. مخصوصا اینکه حالا اون پارتنرایی که توی یه کشور دیگه تنها دارن زندگی میکنن و فامیل پیششون نیست، تنهایی دارن زندگی میکنن. ببین تمام زندگی، رفیقت، خانوادت، خواهرت، مادرت، داداشت، همه چیت میشه پارتنرت. واسه این واقعا سخته. کی بیشتر پول سیو میکنه؟ ستون. تازه من الان یه ذره ازش یاد گرفتم پول سیو میکنم، وگرنه اصلا باید یه ویدیو واسهتون بچه‌ها درست کنم، یه ویدیو مجزا براتون درست کنم واسه پول سیو کردن. واقعا میگم یه آموزشی داره. یه نمیتونستم، الان میتونم خودش. همیشه یادم همیشه آیه مامان میگفت که بابا سیو کن پولتو. همیشه یه چیز کلمه‌ای که تو ذهنم بود میگفتم یه سوراخ پیدا میشه، ولی در واقع سوراخ خودش درست می‌کرد. اون سوراخ خودت درست می‌کنی اصلا از ذهنت. ولی واقعا یه بار این ویدیو رو درست کنیم راجع به پول سیو کردن، چون واقعا خیلی‌ها ببین این یه علمی داره. خب پول سیو کردن اون علم رو خیلی‌ها نمی‌دونن و به نظر من خیلی خوبه که کاربردی این ویدیو رو درست کنیم. کی خسیس‌تره؟ خسیس نیستیم آخه ما. یه مقدار من اگه بخوایم نظر بدیم من من یکم اقتصادی ترم. من که مثلا خسیس اصلا پول میارم، ولی بعضی وقتا بچه جنبه اقتصادی خیلی به نظر من مثل رودخونه میمونم، پول از اینا جاری است. الان نیستی دیگه. من اون وسط فقط مثل یه سنگی هم که بهش برخورد میکنه این رودخونه میاد میخوره و میره، در همین حد. کی بیشتر حرفش به کرسی میشینه؟ معلوم میشه مثلا کرسی نمیشینه. خانم‌ها همیشه حرفشون اول میشه حرف خانم‌ها رو گوش داد. کدومتون عاشق‌تره؟ من عاشقم. من عاشق واقعیم. کی میگه؟ عاشقتم. نه جفتمون عاشقیم. واقعا کی عاشقه؟ من جفتمون عاشقم همین دیگه. شما بگین کی عاشق‌تره بین ما دو تا. من که میگم من، تو میگی تو. من میگم من.
حالا ببین بچه‌ها چی میگن. کی بیشتر پتو میکشه دور خودش؟ والا پتو میره لگه پای من. اصلا پتو نمیبینیم که پتو اصلا من نمیبینم که بخوام بکشم دورم یا اصلا هیچی. فقط همیشه ایشون بغل میکنه پتو رو. من نمیدونم پتو چیه. یا پتو باید لای پام باشه اینجوری بخوابم بعد یا بغلش کنم. بعد جدیدا این همیشه یه پتوی ما بین ما دوتاست، یعنی هر جوری هم باشه یه پتو بینمون هست، یعنی یه جایی جا داده. این پتو رو پتو رو جمع میکنم، یه مقدارشو میارم اینجوری میذارم زیر سرم، یه مقدار دیگه‌شو میذارم لای پام، قد راحت میخوام تا ساعت 4-5 صبح تو میگم خیلی حال میده. روزایی هم که من هستم میشینیم با هم فیلم نگاه کنیم اینجوری یه پتو بینمون هست. ببینیم پتوی چی میگه. خیلی حال میده. بعد جالبه رفتیم از این بالشتکا هست که میذاری لای پات مخصوص حاملگی، از اونم گرفتیم ولی بالشتک همش این فقط پتو. بعد اصلا خیلی جالبه مثلا این آدم خب برعکس هم هست، تو تابستونا مثلا سرد بشه، تو زمستونا گرم میشه، ما نمیدونیم چیکار کنیم. یعنی اصلا تو زمستون مثلا اصلا حرارت بدن من دست خود نمیدونم. تو زمستون داری یخ میکنی میگی اسپریت بگی گرمه. ما داریم یخ میکنیم. خود من یه بار همین اتفاق افتاد یاد سرما خوردم. سر همین اتفاق سرما خوردم. بخاطر اینکه اسپریت چه ماهی بود؟ خیلی سرد بود. سرد. بعد من یهو احساس کردم آتیش میگیرم. دارم یخ میکنم. باشم دیدم اسپریت رو شده. گفتم چرا؟ سرد. گفتم گرممه. گرم داشتم میموندم. زمستون. خب بچه‌ها یه لحظه دوربین چک کردم ببینم داره رکورد میگیره یا نه. چرا نگم؟ مگه چیه؟ خب کی بیشتر عصبی میشه؟ کی بیشتر عصبی میشه؟ من بگم جفتمون. خب من تایمی که گرسنمه اصلا عصبی نمیشه، ایشون اصلا نمیشه عصبی نمیشه. من تایمی که گرسنمه عصبی میشم. سامو تایمی که میخوایم یه کار جدیدی انجام بدیم. خب این یه باگ ساموه. مثلا داریم میریم سفر خب یهو هول میشه دیگه، هول میشه بعد عصبی میشه. من خیلی با برنامه دوست دارم همه چی. اون لحظه که همه چی تموم میشه سامو آروم میشه. منم تایمی که گرسنم باشه یعنی به شدت عصبی میشم و دوست دارم اون لحظه زودتر غذا بخورم تا آروم شم. بیام پایین نه؟ ولی اگر قبل از اینکه غذا بخورم یه رفتار بدی از خودم نشون بدم وای بعد از اینکه سیر میشم یه عذاب وجدان میگیرم میمیرم. اونجایی که من خیلی بچه مظلومیم، خیلی مظلومه. دلش برام میسوزه. کی بیشتر غر میزنه؟ غر میزنه؟ کی غر میزنه واقعا؟ خب تو بگو. من فهمی که یه غر میزنم. من یه باگی که دارم غر میزنم موقعی که دارم یه کاری که باب میدم نیست انجام میدم. مثلا اون موقعی که حوصله ندارم خونه تمیز کنم یا اون موقعی که حوصله ندارم آشپزی کنم خب اون موقع غر میزنم. یه ظرف پوشونم موقعی که حوصله ندارم. موقعی که حوصله داشته همین کاری میکنم. ولی واقعا این روزی که بخوام خونه رو تمیز کنم و حسابشو نداشته باشم به همه چی گیر میدم. این چرا اینجا افتاده؟ مثلا فکر کن تلویزیون رو دیوار، چرا تلویزیون اینجاست؟ بابا چه ربطی تلویزیون دیگه سر جاش باشه. خب کی بیشتر لجبازی میکنه؟ لجبازی من نمیکنم. تو لجبازی بیشتر میکنی؟ آره من لجبازم. خیلی یه چیزی بهش من لجباز بودم بچه‌ها. من خیلی از خصلتام تغییر کردم. موقعی که بچه بودم خیلی لجباز بودم. اصلا میگفتن نکن میکردم. آره بکن نمیکردم ولی الان نه اصلا لجبازی نمیکنم. الان کوچولو میگی نکنی. کدومتون وحشی تره؟ من وحشی نیستم. وحشی هم مظلوم ساده آروم. دیدم وحشی هم نمیدونم. خیلی حرف خوش بود. تو رو نمیزنم که تو رو نمیزنم که عزیزم کی بیشتر دروغ میگه؟ من دروغ نمیگم. ستون تو که جوری دروغ میگه خب من نمیفهمم. ستون دروغ. وای من اگه بخوام یه چیزی مثلا بگم میفهمم. تابلو سامو خیلی قبلا دروغ میگفتی. یعنی ببین سامو خیلی خیلی پسر خوبیه. خیلی پسر خوبیه.
از اولم به خاطر واقعا اخلاقش بود که باشه ازدواج کردم، ولی خیلی دروغ میگفت. خدا رو شکر الان خیلی بهتر شده. خود اخلاقم بود که منو گرفت. من دروغگوام، تازه دروغ بگم جدی. یه جوری میگی ما نمیفهمیم، من نمیدونم. نه جدی میگم دیگه دروغگو نیست، ولی یه جوری میگی اگر میگیم ما نمیفهمیم. من نمیدونم دروغ گفتی نگفتی نمیشه فهمید. خب پس دروغ نمیگم چون آدم دروغگو لو میده. کدومتون بیشتر امکان داره به تیمارستان بره؟ من 100% سیشون میرم تیمارستان. من خیلی حساسم رو خیلی چیزا. من ملاقات تیمارستان نه ولی امکان داره. نه من دوست ندارم برم تیمارستان. برش کن. این سوال مریضی بود. کدوم منطقی ترین؟ منطقی تر توی سوال داشتید منطق زیاد. کدوم منطقی تر خودم؟ من تصمیم گیری هم اصولا میگیرم دیگه، بهش فکر میکنم تصمیم میگیرم. من تصمیم گیری و من بهش فکر میکنم تصمیم میگیرم. تصمیمات سامو تصمیم کبرا. حالا یعنی چی؟ من نفهمیدم منظور چیه. زبون بسته. زبون بسته من تصمیم میگیرم، یعنی منطقی نمیدونم، تصمیم دیگه میگیرم. گاهی وقتا منطقی گاهی وقتا نیست. کدومتون بیشتر امکان داره دزد یا قاتل بشه؟ والا قاتل امکان داره ایشون قاتل بشه ما رو یه موقع، من نمیدونم والا. نه به خدا آدم ترسناکی. تو نکشی ما رو دوخا. تو من فکر میکنم دزدی که بهت نمیاد مثلا تو ذاتت نیست اصلا. ولی سامو یه اخلاق باحالی که داره، یعنی تا الان من ندیدم کیف من رو باز کنه بدون اجازه. این بعضی وقتا خودم میگم چرا واقعا، مثلا میگم سام فلان چیز از تو کیفم در میاد، نه من دست به کیفت نمیزنم. یعنی چی؟ این بعضی وقتا حس میکنم احساس غریبگی بهم دست میده. نه خب اخلاقم اینجوری من دوست دارم. شاید یکی یه چیز شخصی رو که پیش باشه، اصلا حتی اون آدم همسرم باشه. من مثل تو شعور داشتم، شعور این چیزا ندارم. عاشق تجسسم. میکنه ببینید چه خبره توش، چی هست چی نیست. الان مثلا من iOS هم آپدیت کردم، وایس iOS هم آپدیت کردم. خب این گوشه تو لاک اسکرین میتونی عوض کنی، مثلا فلش رو نمیدونم این آیکونا رو. بعد من رو رکورد وایس رکورد گذاشتم، وایس اینجوری چرا وایس رکورد گذاشتی؟ از چی می‌خواستی رکورد بگیری؟ بابا چه رکوردی دارم؟ کی بیشتر به بچه فکر میکنه؟ من یکم از مسئولیت بچه میترسم. بچه رو خیلی دوست دارم، چه بچه حالا خودمون باشه بچه یکی دیگه باشه، خیلی بچه دوستم. سامان همینطور. آره سامان حیوانه بچه خیلی دوست دارم. بچه خودمون معلوم کجاست بره من خوابیده لاکی ولی من از مسئولیت بعد از بچه میترسم. مسئولیت نمیدونم من بهش ولی سامو خیلی مسئولیت پذیرتر حس میکنم. من احساس میکنم بچه بیاریم یکم خیالم راحته. من گاهی وقتا اصلا این میترسم، میگم واقعا ما که مثلا بچه بیاریم شب بیدار نمیشه بچه، مثلا همه کار من باید بکنم. میگم ولش کن تنهایی. البته میگن بعد از اینکه بچه به دنیا میاد این مسئولیت میاد، ولی من فکر نمی‌کنم. من اول باید اینجوری مثلا مسئولیت پذیر شم، بعدش اقدام بچه دار شدم. نه کدومتون بیشتر اهل دعواست؟ من دعوا بودم قبلا بودم، قبلا شدید استرس میگرفتم. وای الان دعوا نکنه، الان فلان اصلا خیلی منم از دعوا متنفر. ولی هیچ وقت علیکی دعوا از یعنی چرا دعوای علیکی نمیگرفتم. همیشه دعوایی که میشد مثلا یا طرف 100% مقصر بود یا یه کاری میکرد که باعث میشه من عصبی شم دعواش. خب چرا میذاریم داره چیز خاصی. الان اوکی شد. من دعوا بهم استرس میده. بعد تایمی که مثلا یه دعوایی ببینم یا دعواشه کل بدنم میلرزه. بعد اصلا یه آدم عجیب غریبی میشم. یه حالت پنیک بهت دست میده. چجوری میشه؟ من دقیقاً اونجوری میشم. یه دعوا ببینم یه مشکل پیش بیاد. کی بی‌ادب‌تره؟ بی‌ادب نیست. خیلی بچه‌ها تو با ادب مثلا فوش و هیچی. خیلی با ادب. کی بیشتر میره دستشویی؟ معلومه. نه
من بیشتر نمیرم دستشویی. ببین سامو بیشتر میمونه تو دستشویی، مثلا آره. ممکنه 1 ساعت متوالی به من باشه من PS5 من میرم تو توالت میشم بازی سامو میکنم همه چی تو توالت طول میکشه دستشوییش و من بزرگترین فکرهای زندگی تو توالت شکل میگیره. ولی من 2 دقیقه میام بیرون. من دستشوییم خیلی سریعه ولی تایم دستشویی رفتن من طولانی تر من بهترین یه چیز تره کارهایی که ساختم یا کارهای خفنی که کردم همیشه تو توالت تصمیم گرفتم انجام دادم بخورم. کی بیشتر رفیق بازه؟ هیچ کدوم. ما رفیقمون خودمون. آره. اون دو تا با هم رفیقیم. دقیقاً رفیق سامو منم و نهایتاً خانواده. قبل از ازدواج بودیم ولی الان نیست. آره قبل از ازدواج من که اصلا خودم یه رفیق بازی بودم که ته نداشت. باز زیاد بودیم. آره. من اصلا رفیق بازی ولی آدمای زیادی رو میشناسیم. ولی رفیق آره. بگی رفیق داشته رفیق باشیم رفت مثلا آمد کنیم و اینا نه، بیشتر تو جمع فامیل تا غریبه. کی بیشتر قانونمنده؟ جفتمون قانونمندیم. کی بیشتر؟ 100% من قانونمند. نه جدی فکر کن. تو من پایبند قانون درستم. یه سری قانونا میبینید واقعا درست نیست ولی یه سری قانونا درستم. من پایبند قانون درستم و واقعا با بیقانونی عصبی میشم و از آدم‌های قانون من خیلی من همه خوشم قانون رو میاد. رعایت می‌کنم. من خیلی دوست دارم قانونو. به نظر من قانون یه خیلی سری چیز قانون واسه قشنگیه. خودم دارم یعنی اون قانونای خودم هم مثلا رعایت می‌کنم. آره مخصوصاً ولی تو من کار نه، و من اینا. کلاً مثلا سری قانون واسه خودم دارم تو کارم. نه بحث کار نیست ولی ببین مثلا ما توی جامعه اجتماعی داریم زندگی میکنیم. خب مثلا توی این شهری که الان ما داریم زندگی میکنیم اگر همه مردم فرهنگ قانونمندی رو نداشته باشن اصلا شهر به هم میریزه. ببین هر کسی باید جایی که داره زندگی میکنه قانونش رو بلد باشه و طبق قانون اونجا برخورد کنه که هنجار پیش نیاد. چی؟ واقعا اینجوریه. کی بیشتر کار خونه میکنه؟ کار خونه من کوزت خانه کوزت دختر بود من همون کوزتم. سامو کار خونه رو تلاش من کار خونه میکنم دیگه. جدیدن میکنم. آره من جدیدن قبلا اصلا دست به سیاست نمی‌زدم. جدیدن دیگه میدونی آخه قبلا کارم هم بیشتر بود. آره جدیدن میکنه دیگه. یه موقعی میبینم مثلا سورپرایز میکنه از خواب پا میشم میبینم خونه تمیز کرده. موقعی که میخوام خونه تمیز کنم یا غذا درست کنم جایزم اینه که مثلا یه پادکست برای خودم میذارم یا یه کتاب میذارم ولی یه چیزی که بخوام از تایمم استفاده کنم و همونجوری که اونو تموم میکنم کار خونه رو انجام میدم. خیلی بهم حال میده. استرسی موقعی میگیرم که مثلا خوابم آیما رفته سر کار زنگ میزنه سامون ما میشی مثلا یه چی درست کنی بخوریم او فکر کن تو اوج خوابی بعد نمیتونه بگه بعد باش این سالاد هم بغلش درست کن. سالاد شیرازی. آره یه سالاد شیرازی هم درست کن. منم تو خواب و بیداری میگم باشه کی بیشتر عقاید سنتی داره سامو جون؟ عقاید سنتی؟ من برخلاف همیشه. چرا سامو همیشه مثلا دوربریا به من میگن برخلاف ظاهر امروزی تو سن و سالت خیلی قدیمی فکر می‌کنی. آخه مثلا ما خیلی چیزا رو مثلا من یه سری نه میدونید چیه براتون کامل توضیح بدم. مثلا من با یه سری بی‌بندوباری های این دور زمونه مخالفم. این میشه سنت یا میشه فرهنگ؟ سنت میشه فرهنگ سازی ولی سنت مثلا تو منظور اینه که مثلا مثل همون قضیه اخخونون مثلا تو خوشت نمیومد. آره نه من از این چیزا بدم میاد. یا مثلا سفرسین چیدن و نشستن دارش و فلان. آره بعد مثلا من چیزای سنتی هم دوست ندارم. من مدرن رو دوست دارم ولی کلا اصلا یه سری اخلاقیاتم حالا نمیدونم به این میگن سنت یا چی، یه سری اخلاقیاتم خلقیاتم خیلی قدیمی. یه سری چیزای امروز رو نمیتونم بپذیرم. حالا نمیدونم اسمش چیه. چی بهش میگن؟ رفتاره از رو رفتار میاد تو سنت. شاید. کی نقاشیش بهتره؟ نقاشی جفتمون خوبه چون جفتمون تو هنریم کلا هر جفتمون این کارا. من نقاشی رو ندیدم تا حالا. چون تاتوماتو میزنم چجوری میکشم؟ چرا ولی اون نه تاتو نقاشی نیست تو طرحو میزنی بعدش اکثر میکشم نه ایده میکشم. نقاشی خوبه؟ اینو نمیدونستم. نقاشی من ایده میکشم؟ نه
وجودتون چیزا دو نقاشی تتو تو دیدم همون نقاشی رو پاد کشیدم با دست کشیدم نه چسب نمیشه نه چسب مطمئنی؟ اینو با دست اینو تو بخون بخون دیگه چیه؟ نه اینو 32 رو تو بخون اوه میگه کی احتمال داره یهو مشخص شه که اعضای ایلومیناتیه والا آیما معلوم چجوری رو نشون یه بدم؟ کارایی میکنه اصلا وایسا اصلا یه کارایی میکنه به خدا ما شک میکنه مثلا یه رفتارایی میکنه بعد یه سری کتابا هم میخونه که کلا اصلا آدم میگه چی کار داره میکنه به خدا اصلا یه موقع قدیما خیلی بیشتر فکر میگم الان باز مثلا دیگه میشناسمش میگم اوکی یه سری رفتارهای عجیب غریبی دارم تا کنارم نباشی مثلا از نزدیک منو نبینی نمیتونی باور کنی نمیدونم بعضی وقتا خودم به خودم شک میکنم مثلا یه سری انرژیا و یه سری نیروهای عجیب غریب و حس شیشم عجیب غریبی دارم کی بیشتر استرس میکشه خدای استرس منم کاش. البته همین که میگی موقع مثلا یه کاری میخوایم بکنیم عصبی میشم اونم از استرس دیگه من بیش از حد آدم استرسیم نمیدونم چرا چیکار کنم یعنی منم مثلا خدا موقعی که نکنه میخوایم بخوام بریم یه کاری بیرون کنم فریک دارم رو همین داستان میخوام بریم بیرون استرس میگیرم آره کل خونه رو یه دور چک کنم استرسیم. مثلا ما کلید این پریز برقامون کلید داره خاموش میشه باید کل خونه رو چک کنم همه رو خاموش کنم گاز و اینا تازه گاز اون برقی گازم باید چک کنم ببینم خاموشه همه چی رو خاموش کنم بعد میخوام بریم بیرون کی بیشتر شوخی خرکی میکنه من اصلا بچه‌ها شوخی بچه‌ها من یه رفتار زشتی حالا خیلی خوب شدم قبلا میخندیدم میزدم طرف نه میخندیدم بعد طرفو میزدم بعد دستم هم سنگین واقعا سنگین کدومتون رومانتیک تره؟ سامو خیلی رومانتیکه بچه مهرمایی رومانتیک کدومتون زودتر آماده میشین؟ بستگی داره زودتر ولی آماده من- شدیم بخواد بیرون بریم آره من بیشتر عجولم میرم من زودتر حاضر میشم ولی خب همین میگم خونه رو چک کنم تا آره. خاموش کنم ولی طول می‌کشه. من- یعنی زود میرم بیرون یعنی مگر اینکه بخوایم بریم مثلا مهمونی آره جایی مهمونی که بریم که بخوام میکاپ کنم کنم، بسش فلان، فرق دیگه داره. وایسی میکاپ. آره کی بیشتر به تاریخ‌های خاص اهمیت میده جفتمون سامو من بیشتر نه بچه‌ها میدونی چه جوریه ما با هم تصمیم‌های زندگیمون رو میگیریم مثلا اینجوری نیست که الان سامو سر خود بره کاری کنه من سر خود این کاری کنم نه منظور اینه مثلا کی بیشتر خب من همین رو میگم میکنه دیگه و فلان. سورپرایز بخوای بکنی اون نیاز به یه سری کارا داره خب من تو 24 ساعت پیش همین باشه. ولی در کل سامو آره بیشتر کی بیشتر بحث میکنه بحث میکنه بحث ستون بحث من واقعا بیشتر بحث میکنم نمیدونم ما بحث میکنیم زیاد چرا بحث میکنیم ولی نه اونقدر بیشتر سعی میکنیم صحبت کنیم حل کنیم بحث قبلا خیلی بحث میکردیم مثلا قبلا قبل از ازدواجمون کلا شر بودیم کلا هفته یه بار ما با هم قهر بودیم ولی دیگه رفته اوکی شد کی بیشتر سوتی میده من سوتی نمیدم خدایی سوتی چی مثلا سوتی کلا نه ما اهل سوتی نیستیم بچه‌های یه چیزی بی سوتی آره هستیم. خیلی زرنگیم خیلی بچه‌های زرنگ کی اجتماعی تره کی اجتماعی تره به نظر تو چی شد؟ کی اجتماعی تره اجتماعی تره جفتمون اجتماعیم ولی مثلا چیز نیستیم سعی میکنیم یه دایره سیرکلی داشته میدونیم باشیم من و سامو خیلی اجتماعی هستیم اگه بخوایم با بریم توی جمع سری با اون جمع رفیق ولی میشیم مثلا بعد کسی اونا هم با پیدا ما خیلی نمیشه که اوکی بخواد میشن مثلا هم فرکانس آره ولی مشکل اینه که آدمای هم فرکانس خودمون رو بعد پیدا سعی کنیم من کلا خودم یه جوری هم که مثلا یه سری چیزا دارم واسه خودم اونا رو مثلا نمیذارم آره. کسی از اون خط رد شه دقیقاً ما اینجوری هستیم نزدیک شه کی بیشتر مطالعه میکنه آقا سامو کی بیشتر مطالعه میکنه من مثلا وقتی 24 ساعت ما زیاد مطالعه میکنم ولی خب با من انتقال میده بچه باز یه ویدیو دیگه قصد دارم درست کنم با سامو راجع به اینکه کتاب نه یه دونه دیگه دارم راجع به اینکه کتاب چه تاثیر تو زندگی من و سامو گذاشت چند تا کتابم هر ویدیویی یه کتاب بی معرفی کنیم آره آخر ویدیو آره یه کتاب بهتون چه ایده باحالی دادی خیلی خوب بود آفرین
کتاب این کتاب رو میاری. این کتابی که میبینید که اکثر آدم ها من فکر میکنم خونده باشن، کتاب معجزه اون شوک‌گذاری زندگیتون رو میتونه متحول کنه و اگر این کتاب رو 1% نخوندین بریم بخونید چون که شروعه نه دیگه شروع کتاب های دیگه است به نظر من زندگیم از این کتاب خب از این رو به این رو شد. واقعا کتاب تاثیرگذار، همون شروع می‌کنی بخوندن تاثیراتش رو می‌بینی، شروع میکنه دیگه، خودش شروع میکنه، معجزات میاد، پدیدار میشه. دلیلش هم بهت بگم چون من این کتابو بالای 10 بار خوندم، قشنگ میتونم بگم بیشتر از 10 بار، خیلی بیشتر از 10 بار خوندم چون این کتاب تمرینیه. به خاطر اینکه این کتاب رو میخونی احساس درونیت خیلی خوب میشه، به خودت، به زندگی به همه چی. آره احساست عوض میشه و باعث میشه اون فرکانسی که خودت داری، اون ارتعاشی که خودت به زندگیت میدی باعث میشه اصلا کلا معجزه پشت معجزه برات اتفاق میافته. و سال آخر خود کتاب هم میگه معجزه شما باید ایمان داشته باشی به معجزه‌ای که برات اتفاق میفته. کی آشپزیش بهتره؟ 100% شف سامان. 100% آشپزی بهتره. نه واقعا آیم آشپزیش خیلی خوبه، دستپختش عالیه. ولی نه همیشه باید تایم بذار. نه که تایم زود غذا درست میکنه. ولی من ولی سامان حرفه‌ای تره تو این قضیه. من چند تا مثلا یه سری غذاهای تکراری میتونم درست کنم. ولی سامون نه، تنوع غذاییش خیلی بالاست و تو غذای ایتالیایی خیلی قویه. آره خلاصه که خیلی دستپختش خوبه. بچه‌ها ویدیو ما تموم شد و امیدوارم که تونسته بوده باشیم. درست گفتم؟ تونسته بوده باشیم. براتون یه ویدیو خوب و با کیفیتی رو گرفته باشیم و دیگه خلاصه واسه شروع اوکی بود فکر می‌کنم. حالا نظراتتون خیلی سخته ولی نظراتتون بنویسین که ما ادامه بدیم. و اینکه اگه دوست دارین از این ویدیو رو بگیریم سوالاتی که دارین رو بنویسین زیر کامنت همین ویدیو، ما همون سوالا رو و ایده ما خیلی ایده می‌خوایم. آره سوالا رو می‌نویسیم برای ویدیو بعد استفاده می‌کنیم و اینکه ایده هر ایده آره اگه ایده داشتین ایده‌تون رو به ما بدین خلاصه 100% استفاده می‌کنیم چون تازه اولین ویدیو یوتیوب آیماست گفتیم ما ویدیو یوتیوب ماست همه بود. دوستتون داریم، تو قلب ما جا دارین. love lovely.